سپاسگزارم. سلام عرض می‌کنم خدمت همه عزیزانی که تاثیر ما رو دارن و تو این بحث ما رو همراهی میکنن. خسته نباشید هم عرض میکنم به آقای دکتر معینی که همیشه ما استفاده کردیم از علم و دانایی ایشون. همونطور که از عنوان بحث من برمیاد، مسئله اصلی که میخوام اینجا تو این چند دقیقه به اختصار بهش بپردازم، جایگاه و اهمیت زندگی روزمره در سیاست، در تحلیل و نگاه ما نسبت به سیاست از منظر پدیدارشناسی. اگه بخوام یه تعریف خیلی مختصر رو عرض شود که کوتاهی از پدیدارشناسی ارائه کنم، پدیدارشناسی نوعی تأمل انتقادی در نحوه به تجربه درآمدن امر تجربه پذیره، یا به عبارت دیگه نحوه شکل‌گیری صورت‌های آگاهی و دانش ما نسبت به جهان پیرامون به مثابه پدیدار. حالا میتونه پدیدار اشیای فیزیکی باشه، میتونه عواطف و احساسات باشه، میتونه حتی انسان‌های دیگه به مثابه سوژه‌های آگاهی باشه که مثل ما قادر به تجربه این جهان هست. تجربه از منظر پدیدارشناسی در خلا اتفاق نمیفته. در واقع یک واسطه اینجا وجود داره که به ما امکان تجربه کردن رو میده و اون واسطه رو هوسر اسمشو میذاره زیست جهان. مفهوم زیست جهان در واقع ابداع خود ادموند هوسر هستش، اما خب بعدها کسایی مثل آلفرد شوتز و هایدگر و هابرماس و انواع گوناگون از این مفهوم استفاده کردن. زیست جهان به سادگی میشه گفت که بستر هر گونه تجربه ممکن ما رو نشون میده. در واقع نحوه زیست و دانش ما به صورت اشتراکی از طریق زیست جهانه که مهیا میشه. حالا زیست جهان بخش‌های مختلفی داره. ما اینجا روی بخش اصلی و بنیادین زیست جهان یعنی زندگی روزمره تمرکز میکنیم، اما خب بخش‌های دیگه‌ای هم داریم. مثلا جهان نظری هست که فیلسوفان و اندیشمندان تو چارچوب اون در واقع فعالیت میکنن، تجربه میکنن و میاندیشن، و حتی رویا و خواب هم یه بخشی از زیست جهان میتونه باشه با منطق خاص خودش. در مورد زندگی روزمره میتونم بگم که در واقع کنش‌ها و ایده‌های ما، کنش‌ها و ایده‌های سیاسی اجتماعی ما تو بستر زندگی روزمره تحقق پیدا میکنه. این یک بستر مشترکه. مشترک یعنی بین سوبژکتیوه، یعنی اینکه بین آگاهی که همگی قادر به، همونطور که گفتم، قادر به تجربه جهان هستن مشترک. ما در زندگی روزمره رویکرد طبیعی داریم در مقابل رویکرد نظری که اندیشمندان و دانشمندان دارن، محققین دارن، حتی پژوهشگران سیاسی دارن. رویکرد طبیعی ما در واقع به صورت عادی با ابژه ها مواجه میشیم بدون اینکه تلاش خاصی بکنیم، بدون اینکه دست به تأمل دوباره بزنیم، به کنش و تجربه میپردازیم. در واقع ما نسبت به اون کنشمون و نسبت به اون دانشمون در اون لحظه در رویکرد طبیعی یقین داریم، مگر اینکه خلاف انتظار ما چیزی رخ بده. عرض شود خدمت شما که حالا من یک پرسش مطرح میکنم با این توضیحات. آیا مفاهیم سیاسی که ما در واقع ابزار کار ما هستن در پژوهش سیاسی، در تحلیل سیاسی، حاصل تفکر و انتزاع فیلسوفاست، اندیشمندان، یا حاصل انباشت تجربیات ما در زندگی روزمره؟ چیزی که مسلمه از منظر پدیدارشناسی، دانش سیاسی مثل سایر صور دانش برآمده و حاصل تجربه است و همطور که گفتیم خصلتی بین سوبژکتیو داره. هر گونه امکان و در واقع میشه گفت که افق هر نوع تجربه‌ای بنابراین در بستر زیست جهان به طور عام و در بستر زندگی روزمره به طور خاص امکان پذیر میشه. بذارید من یک مثالی بزنم. خیلی از شما با دو توکویل، حقوقدان و اندیشمند قرن سده در واقع 19 فرانسه آشنایی دارید. در کتاب معروفش
دموکراسی در آمریکا دو توکتیل تجربه خودش رو در مواجهه با زیست سیاسی آمریکایی ها ارائه میده و اون رو مقایسه میکنه با نحوه زیست سیاسی هموطنان فرانسویش. چیزی که اون رو به شگفتی وامی داره اینه که چطور مفاهیم سیاسی همچون حکومت، آزادی، عدالت، خودمختاری و از این دست عرض شود خدمت شما که اینقدر متفاوته معناش در آمریکا نسبت به فرانسه. و چیزی که از کتاب برمیاد اینه که در واقع میشه گفت که نوع شیوه زندگی آمریکایی ها از نظر سیاسی در اون مقطع زمانی حداقل با فرانسوی بسیار متفاوت بوده. به طور مثال میشه گفت که سیاست در آمریکا از بالا از پایین به بالاست، از اجتماعات کوچیک، از کانتون ها شروع میشه، در حالی که در فرانسه در اون مقطع زمانی از بالا به پایین بوده. بنابراین میشه گفت که مفاهیم دانش سیاسی هر شود خدمت شما که یه صورت جمعی دارن، حاصل اندیشه ایده های جدا افتاده و فردگرایانه فیلسوفان و مصلحان اجتماعی و حتی فعالین سیاسی نیستن. بیشتر میشه گفت که معانی این مفاهیم در دیالوگ بین روشنفکرها و بدنه جامعه است که شکل میگیره. از این منظر حتی روشنفکرها میتونن که تعامل انتقادی داشته باشند از منظر رویکرد نظری نسبت به باورها، امکانهای از پیش تعیین شده تو رویکرد طبیعی یا همون زندگی روزمره. بنابراین ما ضرورت داره که مفاهیم سیاسی رو از طریق مراجعه به زندگی روزمره و شالوده‌های در واقع یقینیات خودمون در اون مطالعه کنیم و به نوعی تبارشناسی کنیم. یقینیات یعنی چی؟ یقینیات زندگی روزمره در واقع هر آن چیزی است که ما بدون هیچ تلاش و تأمل ثانویه اون رو مسلم میدونیم و انتظارش رو میکشیم و همچنین بر مبنای اون قضاوت میکنیم، دست به کنش میزنیم و حتی جهانمون رو به مثابه جهان ما تجربه میکنیم. در واقع میشه گفت که افق تجربه تاریخی مشترک ما رو شکل میده. رویکرد پدیدارشناسی نسبت به زندگی روزمره به نظر من دو وجهیه. از یه طرف همونطور که گفتیم زندگی روزمره نوعی بنیان و مبدأ تمامی مطالعات و پژوهش‌های سیاسی رو میتونه تشکیل بده، چرا که بنیان زندگی سیاسی اجتماعی ماست. از وجه دیگه ما نگاه انتقادی داریم نسبت به زندگی روزمره، یعنی در بس هر چیزی که در اون هست و رویه‌های موجود، کنش‌های موجود، حتی باور و یقینیات اون رو نمیپذیریم، بلکه سعی میکنیم که یک نوع تأمل انتقادی و بازاندیشی در پیش‌فرض‌ها و یقینیات و حتی به معنی عام کلمه امکانهای تجربه سیاسی داشته باشیم که در واقع یک نوع بازاندیشی در شیوه زیست سیاسی ما در جامعه میشه. در نتیجه پروژه پدیدارشناسی نوع بازگشت انتقادی به سوی صورت‌های آگاهی که انباشته و تثبیت شدن در رویکرد طبیعی اطلاق میشه. رویکرد طبیعی همون زندگی روزمره و این بازگشت همواره خصلتی بینا سوبژکتیو داره. میشه گفت که در واقع روش پدیدارشناسی نوعی تجربه شهودیه در مقابل شیوه تعقل انتزاعی. این تجربه شهودی امکان فرار رفتن از شکاف بین نظریه و در واقع عمل رو همونطور که آقای دکتر اشاره فرمودن برای ما فراهم میکنه. در واقع میشه گفت که یقینیات زندگی روزمره است که مبنای دانش سیاسی، نه بالعکس. به طور مثال هوسر تو کتاب بحران علوم
اروپایی به بحث شکاف بین نظریه و زیست جهان اشاره میکنه و علت اون بحران رو در واقع فاصله گرفتن دانشمندان و اندیشمندان از مبدأ یقینی هر گونه دانش و علمی میدونه، یعنی همون زیست جهان. در واقع یقین علمی ما حاصل شهود عادی ما در زندگی روزمره و در زیست جهانه. من تو تز دکتریم در مورد، همونطور که آقای دکتر نجف زاده هم اشاره فرمودن، در مورد رمان‌های اجتماعی و تصویر حکومت در ایران معاصر از سال 1300 تا 1357 بحث کردم و چیزی که بهش رسیدم، در واقع پرسش اصلی من این بود که چرا یک سری جریان‌های سیاسی نسبت به جریان‌های رقیب، مشخصاً جریان اسلامگرا، تونست ایده های خودش رو، نظریه خودش رو، گفتمان خودش رو غالب کنه و به این نتیجه رسیدم که در واقع اون بیشترین نسبت رو یقینیات زندگی روزمره مردم ایران داشته تو مقطع زمانی. در واقع میتونم یه مثالی بزنم، مثلا وجه مشترک جریان‌های سیاسی و روشنفکران از یه طرف و باورها و یقینیات جاری در میان مردم عادی، یکیش نوعی در واقع تولید و بازتولید فرهنگ سیاسی اقتدارگرایانه پدرسالارانه است. این رو میشه در واقع من از طریق رمان‌ها و داستان‌های اجتماعی تو روابط، کنش‌ها و یقینیات زندگی روزمره ردیابی کردم. در واقع تجربه زیسته ایرانیان رو اومدم از منظر سیاسی تحلیل کردم. این چیزی که من دارم میگم در واقع این یقینیات به اعتقاد من یک تصویری ساخت از حکومت، یک تصویری ساخت از حاکم که تصویر یک حاکم پدرسالار بود در مقابل شهروندانی که مثل فرزندانی نابالغ هستند. حالا چه پیامدهایی داره؟ مثلا میشه اشاره کرد که تعریف مصلحت یا خیر عمومی دیگه وظیفه حکومت میشه، خواص میشه، نه عوام، و رویه از بالا به پایین داره. یعنی اینکه اینطور نیست که مردم تعیین کنن که چه چیزی میخوان، خیرشون در چی هست و دولت رو، حکومت رو مأمور انجام خواسته خودشون بکنن، بلکه بالعکس حکومت حتی ادعا داره که مصلحت مردم رو بهتر از خودشون میدونه. در درجه دوم ما شاهد یه تفویض اختیار گسترده و تفویض مسئولیت گسترده از جانب شهروندان به حکومت هستیم که به منظور مثلا کسب پیشرفت اقتصادی، تامین امنیت یا حتی تبلیغ ارزش‌های اخلاقی صورت گرفت. میشه گفت که این رویه به زیر سوال رفتن حاکمیت و مسئولیت شهروندان در ایران منجر شد. یعنی به نوعی میشه گفت که مفهوم حاکمیت و حکومت، همونطور که تو ادبیات برخی از اساتید علوم سیاسی هم متاسفانه شاهدش هستیم، یکی شد. یعنی حاکمیت رو به جای حکومت به کار میبرن، به خصوص وقتی که میخوان انتقادی بکنن، میگن حاکمیت مثلا چرا به آزادی ها احترام نمیذاره. این در نهایت همچین رویه‌ای منجر شد در ایران که ما یک نوع تقدم حکومت رو بر اجتماع شاهدش باشیم و بحث ضرورت تشکیل حکومت حتی مقدم شد بر خود اجتماع و خود زندگی اجتماعی سیاسی مردم. حالا تو انتهای بحث من میخوام به این موضوع بپردازم که چرا اساسا ما باید در مورد بنیان سیاست بیاندیشیم و صحبت کنیم. دلیل طرح بحث زندگی روزمره اهمیتش به این دلیله که ما میخوایم اون رو بنیان سیاست قرار بدیم، مبدأ سیاست، هر گونه اندیشه سیاسی قرار بدیم، در واقع هم مبدأ و هم مقصد. به اعتقاد من دو تا جریان رو در اندیشه سیاسی حال حاضر تو ایران میتونیم مشاهده کنیم که برجستگی خاصی داره نسبت به جریان‌های دیگه. یکی جریان سیاست محافظه‌کارانه است که سعی میکنه یک هویت ملی و مذهبی فراتاریخی رو به عنوان مبدأ سیاست معرفی کنه. و دیگری یه جریان سیاست هویت پساساختارگرایانه است که در مقابل اون هویت رسمی و هویت اکثریت هویت‌های خرد رو علم میکنه. در حالی که محافظه‌کاران سعی میکنن که
در تعریف هویت فراتاریخی و هدایتگر ایرانی یا اسلامی یا ترکیب از این دو در واقع همت بذارن و اون رو بنیانی برای بازتعریف سیاست معرفی کنن، پس مدرن ها یا پس ساختارگراها تلاش میکنن که از این هویت رسمی شاله شکنی کنن، از این هویت اکثریت، و همزمان هم میخوان از فلسفه سوژه عبور کنن. بنابراین ناچارن دوباره به یک سری هویت‌های بدیل برمیگردن که از نظر اونها تاکنون به حاشیه رانده شده، مثل هویت‌های قومی، جنسی، مذهبی و غیره. حالا تو رویکرد پدیدارشناسی اون چیزی که برای ما اهمیت داره جریان زندگیه، خود زیست جهانه. اون میتونه مبدعی باشه برای بازتعریف سیاست در برابر وضع موجود. از منظر خود هوسر در واقع ما درسته که از فلسفه سوژه شروع میکنیم، اما در نهایت به بیناسوژگی یا بیناسوبژکتیویته میرسیم که در واقع نشون میده که خصلت هر نوع تجربه آگاهی ممکن یک خصلت مشترک و جمعیه. ما نمیتونیم به صورت فردی تجربه‌ای داشته باشیم، تو خلا تجربه‌ای داشته باشیم، به صورت شباهت که جدا افتاده به آگاهی برسیم. بنابراین هویت و فرهنگ و بوم ما هم یک تمامیت فراتاریخی نیست، یک چیز در جریانی، یک چیزی نیست که اندیشمندان میگن تجویز کنن برای جامعه، یک چیز زنده و پویاست و ما باید نه فقط به صورت منفعلانه باش همراه بشیم، بلکه باید اول بشناسیمش و بعد بتونیم به واسطه این شناخت تفسیر درستی ازش ارائه بدیم و در گام بعدی بتونیم که نقد کنیم. در واقع سوژه‌هایی که در زیست جهان مشترک زندگی میکنن، جهان ما رو میسازن، از منظر پدیدارشناسی جای هر گونه مثلا هویت ابداعی رو و تحمیلی رو میگیرن. بنابراین بازگشت به زندگی روزمره نوعی بازگشت به خود زندگیه و زیست جمعیه. ما نمیتونیم به تنهایی زندگی کنیم، نمیتونیم به تنهایی بیاندیشیم و تجربه کنیم، نمیتونیم یک بار برای همیشه به یه اصل و ارزش رو در واقع مبدأ فراتاریخی و آرمانی، حالا چه دموکراتیک باشه چه غیر دموکراتیک، متوسل بشیم. اینجاست که به نظر من در مقابل اینکه بخوایم ما یه سری ارزش‌ها رو تعریف کنیم، حالا ارزش‌های دموکراتیک رو تعریف کنیم، اون رو مثلا حادی پژوهش و تحلیل سیاسی خودمون بدونیم، ما بیشتر باید همونطور که دکتر معینی هم تو کتابشون بهش اشاره کردن، فرآیندها و رویه‌های روتین شده دموکراتیک رو مد نظر داشته باشیم. و این در واقع به این دلیله که تمام ارزش‌ها خصلتی تصادفی دارن، کانتینجنت دارن و خصلتی تاریخی دارن، در حالی که رویکرد پدیدارشناسی رویکرد گشوده است نسبت به تحولات جامعه، یه رویکرد ایستا نداره و میخواد که همواره این شناخت مستمر رو از زندگی روزمره، از نحوه زیست مردم عادی حفظ کنه که به اصطلاح بتونه بر پایه شباهت خدمت شما که منطقی بتونه صحبت کنه، پا در هوا نباشه به اصطلاح. در نهایت اون چیزی که شناخت ارزش‌ها، باورها و افق تجربیات موجود و بازاندیشی در اونها رو به شیوه پدیدارشناسانه شباهت خدمت شما که مهیا میکنه، بازگشت به زندگی روزمره است، هم به مثابه مبدأ و مبنای زندگی اجتماعی سیاسی و هم به مثابه مقصد، اون چیزی که ما میخواهیم از طریق اون در تعریفمون از سیاست در شیوه زیست سیاسیمون تغییر حاصل کنیم. سپاسگزارم.